افضل الاعمال دنیا دعا برای ظهوره. افضل الاعمال دنیا دعا برای ظهوره. تو جشن تو بهترین وقت برا دعای ظهوره. برا دعای ظهوره. یا طلعت الرشیدن بیا بیا بیا. یا قرة الحمیدن بیا بیا بیا. یا قرة الحمیدن بیا بیا بیا. دعای عشقای دست به دسته یتیم دل شکسته. دعای جون خسته. دعای همه چشم انتظارا، همه دل بیقرارا، همه جان نثارا. اللهم عجل ولیک الفرج. اللهم عجل ولیک. افضل الاعمال دنیا دعا برای ظهوره. افضل الاعمال دنیا دعا برای ظهوره.